به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. امروز 3 دی ماه 1404 هستش. ساعت تقریبا 2:40 بعد از ظهر روز چهارشنبه. قیمت دلار متاسفانه 135600 تومانه، تتر 137000 تومانه، طلای ژریا 14500 و نقره هم 333 میلیون تومان رو تابلو قیمت گذاری شده. در بازار فیزیکی تقریبا 340-50 میلیون تومان معامله میشه. در بستر بورس کالا هم تقریبا 360 تا 370 میلیون تومان معامله میشه. در هفته‌ای که گذشته متأسفانه افزایش قیمت ارز رو تجربه کردیم. دلار 136 تومان از نظر بنده 10% حباب داره. اگر متناسب با تفاضل تورمی و انتظارات تورمی 65 تا 70% بخواید محاسباتتون رو انجام بدید، ارزش دلار در حال حاضر باید 121,000 تومان باشه، 122,000 تومان باشه، نه 136,000 تومان. این قیمت رو باید آخر امسال میدید که در حال حاضر 3 ماه جلو دویده. اگر بر حسب خالص تراز تجاری که 100 میلیارد دلار باشه و حجم نقدینگی که 14 تا 14500 میلیارد تومان پایین امسال باشه بخواید حساب کنید، ارزش دلار آخر امسال بین 140 تا 145 هزار تومانه که باز هم جلوه و باز هم حباب داره. پیرامون این حباب تقریبا 10% دلار تا 12% طلا و نقره هم حباب دارن، اما نقره حبابش از طلا بیشتره چون تقاضا براش بیشتره. یک علت این که این حباب نقره شکل گرفته این هستش که افرادی که دارنده گواهی سپرده نقره در بستر بورس کالا هستن عرضه رو کم کردن و از اون طرف ما 3 تا صندوق نقره پذیره نویسی کردیم، منابع قابل توجهی جذب کردیم. این 3 تا صندوق باید برن تو بستر بورس کالا خرید بکنن و ارزش کم. فرصت برای کسبه محترم، وارد کنندگان و تولید کنندگان نقره فراهم شده تا به جایی که نقره رو به صورت فیزیکی تو بازار بخوام بفروشن، تشریف ببرن انبار بورس کالا، نقره رو تحویل بدن، گواهیشو بگیرن، تو بستر بورس کالا بفروشن. چرا؟ چون گرونتره. تقریبا هر کیلو 20 میلیون تومان اختلافشه و این آربیتراژ تا زمانی که این حباب وجود داره و تقاضا بیشتر از عرضه است وجود داره و از این فرصت میتونید استفاده بفرمایید. در حال حاضر رو طلای 18 عیار 14 میلیون و 500 هزار تومانی که اونس جهانی طلا 4487 دلار و نقره هم 72 دلار هستش، میخوایم ببینیم ریسک ریوارد سرمایه گذاری به چه صورتیه. از نظر دلار 10% بالا هستش، اما کف دلار رو 120 متاسفانه بسته شده. کف کفترش 110 هزار تومان بسته شده. کف کفترش 117 هزار تومان بسته شده. بودجه منتشر شده دیروز برای شرکت‌های بورسی برای سال 1405 دلاری هستش که در بازار دوم در حال معامله است که امروز 117 هزار تومان بوده. دلار ارز مسافرتی تقریبا 110 هزار تومانه. پس اگر ما بگیم کسی امروز میخواد طلا سرمایه گذاری بکنه، احتمال اصلاحش 10% یه پله داره، احتمال اصلاح دومش 20%. یعنی ما 2 تا سناریو میتونیم بابت انتظار اصلاح قیمت طلا یا نقره داشته باشیم یا هر چیزی که بر اساس دلار ارزش گذاری میشه. توی یه پله 10%، تو پله دوم 20%. اما چون گارد اونس جهانی طلا و نقره در بازار جهانی سعودی هستش، این احتمال 10% 20% کوچیک‌تر هم میکنه. احتمالش رو کوچیک‌تر هم میکنه. شما تو 2 هفته اخیر شاهد خروج نقدینگی از صندوق‌های طلا بودید، خروج پول تقریبا 1000 میلیارد، 2000 میلیارد، 800 میلیارد، 700 میلیارد، 500 میلیارد. ورود این پول هم به بازار فیزیکی جهت تقاضا برای خودرو، هم به جهت خرید مسکن، هم ورود به بازار بورس بودید. چرا؟ چون ریسک ریوارد طلا واقعا نمیخونه. اگر دیده تا آخر ساله کسی امروز میخواد سرمایه گذاری رو طلا بکنه، باید دیدش بالای یه سال باشه که بگه آقا من انتظار تورمی 65%، 70% دوباره میخواد تکرار بشه، انتظار اصلاح 10 تا 20% ریسک ریوارد میخونه. بسم الله. کوتاه مدت 3 ماهه چون دلار دویده مقدار جلوتر از ارزش 10%، ریسک ریواردش جذابیتش از دست داده. اون پولایی که از صندوق طلا خارج میشد نه به خاطر انتظار اصلاح زیاد تو طلا، بلکه به خاطر پیدا کردن بازه بیشتر این کار رو انجام دادن و حجم معاملات و خروج نقدینگی از صندوق طلا نوید این رو میده که افراد کامل از طلا خارج نشدن، چون ریسک سیستماتیک وجود داره. ریسک سیستماتیک هنوز هم وجود داره. در خصوص نقره این قضیه راحت تره، یعنی افراد به دید 1 سال به بالا سرمایه گذاری رو نقره رغبت بیشتری دارن و تقاضا براش بیشتره.
5 سال میگیم نقره از طلاتره و امروز جاییه که اکثر افراد جامعه این نکته رو متوجه شدن که واقعا خوشحال کننده است. افرادی که نقره رو به عنوان گزینه سرمایه‌گذاری رد میکردن و با شکلات و قهوه مقایسه میکردن، در حال حاضر دارن ترویج میدن و توصیه میکنن. خب اون موقع قیمت 60 میلیون تومان بوده، الان 360 میلیون تومانه. یعنی اون موقع میتونستی 6 کیلو نقره 360 میلیون بخری، الان 1 کیلو هم به زور بهت میدن. تلخی عمر بشر حاصل بی تجربگی است. اما کسی نقره رو 340-50 میلیون تومان میخواد سرمایه گذاری کنه، به قد باید انتظار بازدهیش بالای 1 سال باشه. در کوتاه مدت فقط در بازار بورس شما میتونی انتظار بازدهی بالاتر رو نصیب خودت بکنی. به فرض اینکه دلار بخواد 145 تومان رو هم ببینه، بخواد 10% به پایین بازدهی داشته باشه. و اگر شما در بازار بورس تسلطی داشته باشی که بتوانی سهامی رو انتخاب بکنی که بازدهی بالاتر از 20% داشته باشه، رسما ریسک ریوارد بازار سرمایه برای شما بسیار بسیار جذابه. و این خروج نقدینگی که از طلا به سمت بورس اومده توسط افراد بورس‌باز و حرفه‌ای بوده. خوشبختانه در هفته‌ای که گذشته بازار بورس سنتیمنت بسیار مثبتی داشته که امروز شاهد شاخص 4 میلیون و 28 هزار واحدی هستیم. ارزش معاملات 25 میلیارد تومان در بازار بورس بوده که وقتی بالای 10 میلیارد تومانه، نوید این میده که بازار پر رونقیه. ورود پول به بازار بورس در روز جاری 3000 میلیارد تومان بوده و تقریبا 650 تا نماد بین 2 تا 3% مثبت بودن. علیرغم اینکه بازار اینقدر رشد عالی رو تجربه کرده، اما باز هم ارزش دلاری بازار سرمایه 100 میلیارد دلاره. برای همین هنوز هم فرصت کسب بازدهی 30%، ماهی 10% تا پایان سال برای کسی که گزارش مالی رو میتونه بخونه، ارزیابی و ارزش گذاری انجام میده مهیا هستش. و بازار بورس هنوز هم جذابیت‌های خاص خودش رو داره که میتونه مورد توجه اهالی بازار واقع بشه. یه لایوی رو برگزار کردیم در خصوص افزایش سرمایه شرکت‌ها. خیلی لایو قشنگی بود. نمیدونم اون لایو رو ملاحظه کردید یا نه. اون لایو 1 ساعته رو اگر بنده بورس باز بودم، حاضر بودم بابت یادگیریش مبلغ هنگفتی رو پرداخت بکنم. چون اگر اون مطلب رو شما بلد باشی، فرصت‌های خیلی کم ریسک تو بازار میتونی پیدا کنی. زمانی که بازارها رو به رشد هستن، افراد در پی این هستن که کجا سرمایه گذاری کنن، بازار بالا کسب کنن. اما کسی که توی بازار بورس میخواد سرمایه گذاری بکنه، باید به یه نکته توجه بکنه. اونم اینه که کف سهمش بسته باشه. یعنی احتمال اصلاح رو ببینه و احتمال اصلاح زیاد رو هم حتی در نظر داشته باشه. البته با بودجه‌ای که صورت گرفته، رسما دلار شرکت 117,000 تومانه و اون دلار 70 تومانی و 73 تومانی و اینا خداحافظیه. هر چقدر شرکت صادرات محور باشه، قطعاً تاثیر بیشتری رو از این تغییر قیمت می‌بینه و ما خدا رو شکر داریم گام برمی‌داریم برای تکنیخی شدن ارز. تصمیمات بسیار خوبی برای تک تک صنایع و شرکت‌ها. حالا تک تک صنایع و شرکت‌ها اغراق 80% صنایع و شرکت‌ها گرفته شده که البته تو بورس، توی بستر بودجه یه سری از صنایع هنوز تعیین تکلیف نشده، ولی خیلی‌هاشون اوضاع خیلی خوبیه. بودجه‌ای که ارائه شده از نظر بنده بودجه خوبی هستش به نسبت بودجه‌های سال گذشته. حواستون باشه که توصیه بسیار مهمی هستش که مشاور رسمی مالیاتی عضو انجمن رسمی مشاورین مالیاتی در کشور سایت داره، برید پیدا بکنید داشته باشید. چون در بودجه پیش بینی شده که تقریبا 3000 میلیارد تومان، در واقع 3000 میلیارد تومان منابع درآمدی بخوایم تامین بکنیم و از محل نصف شرکت ها نصف اشخاص حقیقی. اشخاص حقیقی در سال 1405 بابت عملکرد 404شون احتمالاً مالیاتاشون رشد زیادی رو میکنه. همراه داشتن این مشاور مالیاتی میتونه برای شما خوب باشه. ما دوره حسابدار نخبه رو آموزش میدیم تا شما تسلط نسبی نسبت به این موضوع داشته باشید، ولی مشاوره در حد پشتیبانی، در حد توان و به صورت رایگان انجام میدیم. ولی داشتن یه مشاوری که عضو رسمی جامعه مشاورین رسمی بشه کار عاقلانه ایه. بنده تخصصی بازار بورس رو رصد بررسی میکنم، 750 تا شرکت هر کدوم بگیم میبینم جیک و پوکش چیه. پس تو رسته حسابداری مشاغل متفاوت وجود داره. بنده علاقه به بازار بورس دارم، یکی علاقه به مالیاتی داشته، یکی بیمه داشته، یکی حسابرسی داشته، یکی تهیه صورت‌های مالی داشته. هر کی رفته تخصص کار خودش. بنده میتونم شما رو راهنمایی بکنم و کمکتون بکنم، اما قطعاً خدماتی که اون فرد میتونه برای شما انجام بده رو بنده نمیتونم انجام بدم، چون من بازنشسته‌ام و عشقم معلمی و سرمایه‌گذاری در بازار بورسه. در بازار بورس به قطع میتونم به شما میگم چند تا صنعت خیلی خوبی هستن
و هنوز گزارش‌های فروش آذر نیامده، به احتمال 99% گزارش‌های خوبی میدم. بنویس: 1. صنعت پالایش 6 تا شرکت داره، 6 تا شرکتش هم شرکت‌های خوبیه. 2. صنعت سیمان 25 تا شرکت داره که بجز 3 تاش 22 تاش بسیار بسیار شرکت خوبیه. 3. صنعت روانکار 4 تا شرکت داره که یکیش هنوز ارزونه ولی 4 تاشون شرکت‌های بسیار بسیار خوبی هن. 4. صنعت زراعت صنعت بسیار بسیار خوبیه، 3-4 تا فرصت جذاب داره. 5. صنعت دارو دلار 28500 براشون هست شده، احتمالاً این گزارشات خوبی رو ازشون می‌بینید که 5-6 تاشون مشکل مطالبات ندارن، اونها در اولویت سرمایه‌گذاریتون باشه. 6. صنعت سنگ آهن، یادتون باشه بهتون گفتم صنعت آب نمکیه. این آب نمکی تا به امروز 40% بازدهی داشته، از این به بعد هم بازدهیش خوبه. اوضاع خیلی خوبیه. 4 تا شرکت داره، 2 تا هلدینگ تخصصی داره که اوضاع این 6 تا نماد اوضاع خیلی خوبی هستش. 7. صنعت حمل و نقل 2 تا بزرگ داره، یه دونه خیلی بزرگ داره، 3 تاشون اوضاع بسیار بسیار خوبی دارن. یادتون باشه بهتون گفته بودم حمل و نقل صنعت آب نمکیه. در حال حاضر دلار تسعیر حمل و نقلی های ما حداقل 50% رشد کرده در طی یک هفته گذشته. صفوف خرید سنگینی دارن و عرضه داخلشون خیلی کم صورت میگیره. جالب بدونید که هنوز تو صنعت حمل و نقل دریایی ها زیر پی بی فوروارد 5.5 و 57 دارن معامله میشن و هنوز هم فرصت های جالبی رو دارن. 8. صنعت ساختمان با اینکه وابسته وضعیت مسکن در بازار آزاد هستن اما به شدت زیر ارزش قیمت گذاری میشن و نسبت به مسکن در بازار واقعی ارزششون کمتره و نسبت به صندوق‌های مسکن وضعیت بسیار بسیار بهتری رو داره. اما هنوز هم میتونیم بگیم که صنایع آب نمکیه بازار بورس هستن. 9. صنعت مس 2 تا شرکت بسیار خوب داریم، یکیشون که بزرگترین شرکت بورسمون هستش، دومیشون هم شرکت کوچیک که جفتشون پی بی فوروارد بالایی دارن و آینده رو خریدن و پیش‌خور کردن. چرا؟ چون مس بالای $12,000 هست، کاتود مس توسط بورس کالا اونم گزینه جذابیه و خیلی سنتیمنت مثبت و آینده داری داره. 10. صنعت آلومینیوم 3 تا سهم خوب داری، یه دونه پر ریسک داری. آلومینیوم تو بازار جهانی $2950 که این سه تا پی بی بالای 6 دارن ولی گزارشات خیلی خوبی رو آذر ماه منتشر میکنن. ترجیحت این باشه که در بین این صنایع پورتفولیوی سرمایه گذاری با استراتژی این که نصف سبد ریزرو باشه نصف سبد سهام سود نقدی محور باشه کار خیلی خوبیه. تو ریزروا طلا، نقره، مس گزینه‌های سرمایه گذاری خیلی خوبیه. در سهام هم توی این صنایع خیلی خوب، سهمی که پی بی دی زیر 5 داره خیلی خوبه. شرکتایی که افزایش سرمایه میدن حق تقدم‌های مفت به شما ارائه میده که خدا رو شکر بازار نسبت به این موضوع خیلی تسلط نداره و فرصت‌های وحشتناک جذاب تو این اتمسفر مومنتوم بازار برای شما مهیا میکنه. متأسفانه در هفته‌ای که گذشته قیمت خودرو هم افزایش پیدا کرده اما در بستر بودجه نوید این اومده که عوارض خودروها مخصوصا زیر 1500 سی سی خیلی کاهش پیدا کرده و عوارض کاهش پیدا کرده. نوید این رو میده که این تلاطمی که در بازار خودرو وجود داره میتونه کاهش پیدا کنه، اما چون افراد آحاد مردم کشور عزیزمون نسبت به بازار بورس شناخت و دیدگاه خیلی خوبی ندارن، در نتیجه به اشتباه و از اونجایی که خاطرات خیلی خوب در جهت ثبت نام خودرو عرضه با تفاوت قیمت کارخانه و بازار آزاد داشتن، خیلی محبوبیت و مسئولیت خودرو نسبت به سهام براشون بالاتره. برای کارخونه‌ای که 9 میلیون تقاضا برای محصولش بود، برای سهامش 90,000 نفر هم تقاضا نبود. خب این به خاطر لک آف نالج و بالاخره تجارب تلخ گذشته هم میتونه باشه، اما قطعا این تفاوت فاحش در بلند مدت درست میشه. به شما نازنینان در هفته نامه‌هایی که قبل از شهریور 1404 برگزار میشد تماما تاکید میشد که بازار بورس 6 ماهه بسیار بسیار خوبی رو تجربه میکنه و الان که تقریبا 8 روز دیگه ژانویه برگزار میشه و وارد سال 2026 میلادی میشیم، قاطعانه بهتون عرض میکنم در 80% نقاط مختلف کره زمین سهام بالاترین بازدهی رو در بین تمام بازارهای موازی خواهد داشت. کامودیتی ها سنتیمنت خیلی مثبتی دارن، این جمله طلا، نقره، مس، آلومینیوم و توی این 4 تا کالا سرمایه گذاری کردن که حالا 3 تاش موثره، 4می باید از طریق بورس باشه. کار خیلی خوبیه و اینکه ریسک رو هم در نظر داشته باشید که با توجه به این ریسک و عدم همخوانی قیمت‌ها، علی‌رغم اینکه نوسانات روزانه بازار این ارزمنده رو عاقلانه قلمداد نمی‌کنه، اما به نظر بنده داشتن مقدار نقدینگی در حال حاضر خالی از لطف نمیتونه باشه.
ممکنه که شرایطی به وجود بیاد که نقدینگی قدرتمند بشه، داشتن ریال ارزشمند بشه و نقدینگی قدرتمند بشه. داشتن پورتفولیوی سرمایه گذاری قطعا کار خوبیه. اگر خودرو مازاد داری تبدیل به ملک مصرفی کار بسیار بسیار خوبیه. خدمت شما عرض کرده بودیم تو بلند مدت طلا و نقره بازدهیش نسبت به خودرو بالاتره، پس تبدیل یه مش آهن و شلنگ به طلا و نقره باز هم کار عاقلانه تریه. و ثبت نام خودرو اختلاف کارخونه تا بازار آزادم که خب 9 میلیون نفر تقاضا داشته، اونم قطعا کار خوبی اگر بتونید. ولی سرمایه گذاری در بازار بورس رو در دستور کارتون بذارید. سال دیگه سال بسیار خوبی برای بازار خواهد بود. با توجه به بودجه‌ای که منتشر شده احتمال کسب بازدهی بالاتر نسبت به طلا به قد در بازار بورس مهیاست برای کسی که تسلط و مهارت رو داره. اینکه وارد کارگزاری بشید تق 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 الکی نمادار رو روشون کلیک بکنی و بخری، موفقیت ایجاد نمیشه. باید 150 ساعت آموزش اصولی و تخصصی ببینی تا واقعا بتونی غربال کنی و بهترینشون رو انتخاب بکنی. فرصت درآمد، ایجاد درآمد رایگان، بازنشستگی زود هنگام و کسب بازدهی بالاتر از طلا در بازار بورس مهیا بوده، هست و خواهد بود و این فرصت هم بسیار بسیار ارزشمنده و باید غنیمت شمرد. در حال حاضر تعداد فعالین بازار سرمایه تقریبا 250,000 نفریم که درگیر این بازار هستن که در سطح جمعیت کشور واقعا ناچیزه. به زودی شاهد این خواهید بود که 1-0 به جلوی این تعداد اضافه میشه و 2,300,000 نفر حداقل درگیر بازار بورس خواهند بود. امیدوارم شما جزو کسانی باشید که در زمان درست آموزش‌ها رو استفاده کرده باشید و از فرصت‌هایی که این بازار تقدیم حضورتون میکنه بهره مند شده باشید. نقره از طلا طلاتره، شما از نقره هم نقره ترید. ارزش خودتون رو بدونید، قدر خودتون رو بدونید، روی خودتون سرمایه گذاری بکنید، قائم به کتاب خواندن، دوره آموزشی دیدن و یادگیری باشید تا بهتر از دیروز خودتون باشید. همیشه بهتر از دیروز خودتون، موفق‌تر و خوشحال‌تر. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید. برای بنده کامنت بفرمایید از نظر شما کدوم صنایع و شرکت‌ها پتانسیل 30% بازدهی یا 40% رو تا آخر سال دارن. خالی از لطف نیست که به شما یادآوری کنم صنعت بانکداری هم گزارشات خیلی خوبی داره و تو صنعت بانکداری به راحتی 6 تا نماد وجود داره که این همچین پتانسیلی رو داره. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. از دلمید تا هفته نامه بعدی. خدا نگهدار.